سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ دوستان عزیزم، امیدوارم که همیشه سلامت و موفق باشین. ما یه مقداری تو ویدیو قبلی همونطور که دیدین راجع به تبدیل واحد گفتیم. امروز میخوایم پیشرفته ترش کنیم، شما حرفه‌ای تر بشین، همه مدل سوالی رو تو تبدیل واحد بتونید حل کنید. کار امروز ما اینه که یک تبدیل واحد 2 بعدی، تبدیل واحد 3 بعدی و تبدیل واحد کسری رو بگیم و این مبحث رو به طور کامل جمع‌بندی کنیم. خب حالا اصلا تبدیل واحد 2 بعدی 3 بعدی چی هست؟ منظورمون از تبدیل واحد 2 بعدی اینه که ما میخوایم در مورد مساحت که دارای 2 بعده، فرض کنی یه مستطیل هم طول داره و هم عرض، پس دارای 2 بعده چیکار کنیم؟ مسئله حل کنیم، ببینیم مثلا دسیمتر مربع معادل مثلا چند کیلومتر مربع یا عددهای دیگه و تبدیل‌های دیگه است. وقتی میگیم 3 بعدی منظورمون اینه که خب 3 بعد یعنی حجم، یعنی هم طول داره، هم عرض داره و هم ارتفاع. پس میشه 3 بعدی یعنی توان 3 میگیره. به این دلیل بهش میگیم فضای 3 بعدی. و در نهایت هم تبدیل واحد کسری. پس کار امروزمون اینه از 2 بعدی شروع کنیم با یه مثال. مثالمون اینه 4/100 دسیمتر مربع رو بیا تبدیل کن به گیگامتر مربع. حتما خاطرتون هست ما گفتیم موازنه دو طرفا حواسمون باشه، دو طرف باید عین هم دیگه باشن. و نکته دیگه هم این که ما وقتی میگیم 2 بعدی 3 بعدی فقط در مورد طوله، به خاطر اینکه فقط مساحت و حجم این ویژگی رو دارن. و اولین کاری که میکنیم وقتی موازنه رو خیالمون راحت شد که هر دو مثل همن، مثلا الان اینجا من توان 2 اینو بچه یادم رفته بود، اگر اینو نذارم آیا همچین چیزی امکان داره انجام بشه؟ خوب شد که این اشتباه پیش اومد. چرا؟ الان متر مربع موازنه نمیشه. من اومدم اینو خط بزنم یهو دیدم این که توان 2 نداره. اصلا همچین چیزی نمیتونیم حل کنیم، یعنی هیچ وقت طول به مساحت نمیتونه تبدیل بشه. پس حتما باید این توان 2 داشته باشه. این از این گفتیم هر دو رو خط میزنیم. بعد کاری که میکنیم میایم پیشوندها رو معرفی میکنیم. جدول همتون میدونم که خوب حفظ کردید. دسی بود 10 به توان -1، گیگا بود 10 به توان -9. آفرین به اونایی که جلوتر از من میگم، باریکلا. گفتیم میایم توان سمت چپ و از توان سمت راستمون که 9 چیکار میکنیم؟ کمش میکنیم. 2 تا عدد هم علامت با هم دیگه جمع میشن. یادمون نرفته مثل اون دانش آموزی که اشتباه کرده بود، گفتیم توان 10 و نذاشته بود، یعنی الان باید بره برای چی؟ بشه توانی از 10. یعنی اینجوری بنویسیمش 10 به توان -10. باریکلا. حالا تا اینجا یکی به من میگه بابا تو همه حرفات مثل قبل الکی گفتی 2 بعدیه، نمیدونم 3 بعدیه، اینا چی بود گفتی؟ میگم آره تو درست میگی، تمام مراحل کار ما تکراریه، یعنی تا اینجا عیناً مثل قبله. ولی چیزی که تغییر میکنه اینجاست که من اینو میذارم داخل یه پرانتز. باید حواسم باشه یه گوشه اون 2 رو، توان 2 رو بر خودم هایلایت کنم که یادم باشه اینجا الان اینو باید به توان 2 برسونم. خیلی وقتا ما اینو فراموش میکنیم. پس شماها که دانش آموزای پردقت و با دقتی هستید اینو حواستون خوب باشه. حالا توانها چی میشه؟ وقتی یه عددی 2 تا توان داره توانهاش در هم ضرب میشه. به توان نمیرسونیم. بله اونایی که دارین میپرسین باید 10 به توان 2 برسه، نه، 2 تا توان داره ولی توانها در هم چی میشه؟ ضرب میشه. -10 ضرب در 2 میشه -20. الان تا اینجا کار تبدیل واحد من تموم شد. میمونه چی کار کنم؟ بگید ببینم کی یادشه؟ باید 4/100 رو بیاریم پایین و توی تبدیل واحد نهاییمون ضرب کنیم. بله درست میگین. حالا اینم نماد علمیش کنیم که دیگه خیالمون راحت بشه، یعنی ممیز رو بیاریم جلو.
گفتیم انقدر میاریمش جلو که یه رقم غیر صفر پشتش بمونه. میشه 4 ضرب در 10 به توان، اولا ممیز به سمت راست که بیاد منفی میشه. میشمرم ببینم چند بار اومده به سمت راست. 1 بار، 2 بار. پس توانم منفی 2. 10 به توان منهای 20 که تبدیل واحدمون بود. حالا اینا رو با هم دیگه چیکارشون کنیم؟ آره آفرین، پایه ها که برابره توان ها جمع میشه منفی 22. دیگه از این ساده تر نمیشه. کار تبدیل واحد 2 بعدیمون تموم شد. حالا اگه 3 بعدی بود فرقش اینه که اینجا به توان 3 میرسه، یعنی میشه منفی 10 ضرب در 3 منفی 30 و دیگه عین همین مراحل رو چیکار میکنیم؟ تکرار میکنیم. یه مثالی زیاد تکرار میشه، میگن معلما 2 به علاوه 2 رو درس میدن، تو امتحان چیکار میکنن؟ انتگرال 2 بعدی، انتگرال نمیدونم 3 رقمی، همه مدل سخت‌تر رو میدن. حالا من میخوام برای شما سخت‌ترینش رو همینجا بیارم. اون سخت‌ترینی که دیگه از این نمیشه سخت‌ترش کرد، اینجا گفته بشه تبدیل واحد کسری و اونم از نوع سختش. مثلا چی؟ صورتمون یه عدد باشه، مخرجمون یه چیزی بر حسب مثلا 3 بعدی باشه، توان 3 داشته باشه. نگاه کنی مثلا میگم 180 کیلومتر بر ساعت رو ببر بگو به هم چند متر بر ثانیه است. مثلا کیلومتر شمار ماشینتون کیلومتر بر ساعته، میخواید ببینید چند متر بر ثانیه است. خب من میگم آقا اول این چیز اینه که نترسین. خیلی از بچه ها از سوال فیزیک میترسن، قیافش رو میگن دیگه ولش کن، این که مال ما نیست. نه، نترسین. اولین کاری که میکنین صورت ها رو جدا به هم تبدیل میکنیم. صورت ها چیه؟ کیلومتر، متر. من میخوام ببینم هر کیلومتر معادل چند متره. چی کار میکردم؟ دیگه الان شما باید از من جلوتر باشید، با من حل کنید، با من حرف بزنیم، بگید. متر رو چی کار میکنیم؟ خط میزنیم از طرفین. اینجا کیلو رو معرفی میکنیم 10 به توان 3. آفرین. این ور پیشوند نداریم، 10 به توان 0. قرارمون این بود همیشه توان سمت چپ منهای راست بشه. آفرین. 3 منهای 0 میشه 3. پس یادم نره اینو بذارمش واسه 10. این میشه تبدیل واحد صورتم. میتونم اینجا هم بنویسمش. اینجا هم یک که گذاشتم مرحله 1، یه صورت هم اینجا نویسم، یعنی کار صورت من چی شد؟ تموم شد. حالا باید بریم تبدیل واحد مخرج. خب 2 مرحله 2 مخرجمون چی به چی باید تبدیل بشه؟ این اچ از ساعت میاد، حرف اولش اچ باید به چی تبدیل بشه؟ ثانیه. میدونید که هر دقیقه 60 ثانیه است، هر ساعت 60 دقیقه است. 60 ضرب در 60 3600. این هم شد تبدیل واحد مخرج. چی دیگه میمونه؟ این که حالا این کسره باید صورتش به مخرجش تقسیم بشه. پس این شد مرحله 3 کارمون، تقسیم صورت به مخرج. صورت چی بود؟ 10 به توان 3. مخرج چی بود؟ 3600. کار من اینه که 10 به توان 3 رو با 3600 ساده کنم. پس میام به شکل عدد می نویسم، صفراشو با هم میزنم، به 2 هم سادش میکنم، میشه 5/18. این شد تبدیل واحد نهایی ما. اما یه کار دیگه مونده، قدم آخر تبدیل واحد نهاییمون بره توی عدد داده شدمون ضرب بشه. اینجا یه کادر براتون بکشم. میخوام توی این دیگه قدم آخر یعنی مرحله 4 رو بنویسم. عدد من 180 باید ضرب بشه تو چی؟ 5/18. خب کافیه به 180 یه مخرج 1 بدید، 18 رو با 180 ساده کنید 10 مرتبه، 10 ضرب در 5 50. چی فهمیدم؟ 180 کیلومتر بر ساعت
معادل 50 متر بر ثانیه است. سوال سخته هم حل شد. حالا شما بگید دیگه چی کار کنیم واسهتون. هر چی که شماها بگیم ما همونو بیشتر مثالایی که شماها براتون سخت بوده دوست دارین گفته بشه رو با توجه به نظرات شما حتما انجام میدیم. خدا نگهدار. کجا ببرم بنویسم؟ ای بابا قطعش کن.